با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند. به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با کشوری معروف به مروارید آفریقا یعنی اوگاندا بیشتر آشنا بشیم. اوگاندا کشوری در شرق قاره آفریقا است که یکی از پاتوق‌های طبیعتگردان معروف دنیاست. کشوری کوچک با قلبی بزرگ، با چشمانداز طبیعی و بکر، حیات وحش فراموش نشدنی و مردم بومی مهمان نواز. سفر به اوگاندا با جاذبه‌های گردشگری بسیار متنوع و جذابش یک سفر بسیار خاطره ساز برای شماست که تا مدت‌ها در یاد و خاطره تان باقی میمونه. این کشور هرچند در گذشته تاریخ متلاطمی داشته ولی اینک یکی از امن‌ترین کشورها برای سفرهای طبیعتگردی است. اوگاندا با حیات وحش بی‌نظیرش لقب مروارید آفریقا رو یدک میکشه و مسحورترین حیات وحش رو در خود جای داده است. حیات وحش زیبای اوگاندا آنچنان شما رو مجذوب خود میکنه که تا سالها این سفر طبیعتگردی رو فراموش نخواهید کرد. بنابراین اگه تمایل به کوهنوردی در یکی از بهترین مناطق دنیا رو دارین، رشته کوههای سفیدپوش روینزری اوگاندا انتخاب مناسبی است. اگه آرزوی تماشای بزرگترین دهانه آتشفشان جهان رو دارین، باید به کوه الگون سفر کنین. در کشور اوگاندا دومین رود طویل و مشهور دنیا یعنی رود نیل رو از نزدیک میتونید ببینید. این رود در نهایت به بزرگترین دریاچه قاره آفریقا یعنی دریاچه ویکتوریا که آن هم در کشور کوچک اوگاندا قرار داره میریزه. اوگاندا با نام رسمی جمهوری اوگاندا کشوری محصور در خشکی در شرق قاره آفریقا است. اوگاندا از شمال با سودان جنوبی، از غرب با جمهوری دموکراتیک کنگو، از شرق با کنیا، از جنوب با تانزانیا و از جنوب غرب با رواندا مرز مشترک داره. شهر کامپالا به عنوان پایتخت اوگاندا به دلیل فرهنگ پرجنب و جوش، تاریخ پرفراز و نشیب و اقتصاد به سرعت در حال رشد خود شناخته شده است. این شهر بزرگترین و پرجمعیت‌ترین شهر اوگاندا محسوب میشه که جمعیتی حدود 1.5 میلیون نفر رو در خود جای داده است. جمعیت کلی اوگاندا حدود 46 میلیون نفر است. مسیحیت دین رسمی این کشور است که 85% مردم اوگاندا مسیحی، 12% مسلمان و دیگران هم پیرو آیین‌های بومی هستند. همچنین زبان رسمی اوگاندا انگلیسی است و مردمان بومی این کشور نیز به زبان ساحلیایی صحبت می‌کنند. مساحت کشور اوگاندا حدود 241,038 کیلومتر مربع است. اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران 7 برابر بزرگتر نسبت به اوگاندا است. همچنین واحد پولی این کشور نیز شیلینگ اوگاندا است. اوگاندا در سال 1894 میلادی به عنوان کشوری تحت حمایت بریتانیا و در ابتدا به صورت یک پادشاهی تشکیل گردید. اوگاندا در سال 1962 میلادی استقلال خود را از بریتانیای کبیر به دست آورد و به عنوان یک جمهوری اعلام موجودیت کرد. در سال 1971 حکومت میلتون اوبوته رئیس جمهور اوگاندا که در سال 1966 به قدرت رسیده بود، طی کودتایی به رهبری ایدی امین که در دوره ریاست جمهوری میلتون اوبوته فرماندهی ارتش و نیروی دریایی اوگاندا را در دست داشت سرنگون شد. در سال 1971 هنگامی که میلتون اوبوته در سفر خارج به سر می برد، امین دست به کودتا زد و حکومت وی را سرنگون کرد. قذافی رهبر وقت لیبی جزء نخستین کسانی بود که حمایت خود را از امین اعلام نمود. رژیم ایدی امین در سال 1979 میلادی و پس از آن که نیروهای نظامی تانزانیا همسایه اوگاندا این کشور را اشغال کردند سرنگون شد. اشغال اوگاندا به 8 سال حکومت امین خاتمه داد، در حالی که گفته میشه در این دوره هزاران نفر در اوگاندا کشته شده بودند.
از آن زمان تا کنون یوری موسونی رهبری کشور اوگاندا رو در دست داره. زنان اوگاندا تقریباً مثل دیگر زنانی که در اکثر کشورهای آفریقایی زندگی می‌کنند با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم می‌کنند. همچنین اوگاندا از کشورهایی است که بیشترین آمار خشونت جنسی رو در شرق آفریقا داره. پلیس میگه 90% قربانیان کودکان و نوجوانان زیر 18 سال هستند. در ماه‌های گذشته دولت اوگاندا با کمک صندوق جمعیت سازمان ملل جلسه‌های ویژه قضایی برای بررسی هزاران پرونده‌ای به راه انداخت که به دلایل مختلفی از رسیدگی باز مونده بودند. اما خیلی ها مطمئن نیستند که این جلسات بتونه به صدور احکام مناسب منجر بشه. شمار زنانی که از کشور اوگاندا به خارج از مرزهای این کشور قاچاق میشند طی سالهای اخیر افزایش یافته است و اغلب این زنان قربانیان بردهداری جنسی، تجاوز و شکنجه میشن. اوگاندا دارای منابع طبیعی ثابت شامل خاک حاصلخیز، بارش باران دائمی، معادن غنی و قابل ملاحظه‌ای است. اوگاندا دارای منابع بسیار بزرگ و دست نخورده نفت خام و گاز است. کشاورزی بیش از 3/4 نیروی کار اوگاندا رو در بر داره. این کشور همچنین دارای معادن غنی آهن است. هرچند در اثر کمبود سرمایه گذاری در توسعه معادن، تولید و صادرات آهن و فولاد حجم بزرگی از صادرات آن را تشکیل نمیده. با تمام این مشکلات، اوگاندا طی سالهای اخیر تبدیل به یک مقصد گردشگری مناسب برای علاقه‌مندان به طبیعت و حیات وحش شده است. آفتاب تابان اوگاندا در تمام طول سال در دسترس است. حالا که صحبت از آفتاب شد، باید بگیم که آب و هوای اوگاندا همه گردشگران حتی خود مردم محلی رو شگفت زده میکنه، زیرا در این کشور میتوان در مدت 10 دقیقه شاهد بارش باران و همچنین درخشش خورشید بود. لبخند مردم اوگاندا به مانند آفتاب موجود در این کشور گرم است. همیشه گفته شده که اوگاندایی ها بهترین مردمان این منطقه هستند و در مورد توریست هایی که به کشورشون سفر می کنند کنجکاو به نظر می رسند. در دورانی که هر چیزی قیمت گزافی داره، اکثر مسافران به دنبال بهترین امکانات با کمترین هزینه هستند. همین امر اوگاندا رو به مقصدی جذاب در منطقه تبدیل کرده است. هزینه زندگی در اوگاندا پایین‌تر از کشورهای همسایه است و این موضوع به گردشگران قدرت خرید بیشتری در سراسر این کشور رو میده. اوگاندا متشکل از اقوام مختلفی بوده و هر کدام از قبایل این کشور دارای زبان، رسوم و پوشش منحصر به فرد خود هستند. در اوگاندا به بیش از 50 زبان صحبت میشه. تنوع فرهنگی این کشور مسافران کنجکاو رو برای تجربه اصیل و لذت بخش به اوگاندا میکشونه. در تور اوگاندا وقتی از پایتخت بازدید می‌کنین، فروشگاه‌های متفاوتی را خواهید دید که محصولات متنوعی از قبیل لباس و صنایع دستی عرضه می‌کنند. این شهر جاذبه‌های دیدنی متفاوتی نیز داره که اگه بخواهید چند روز نیز در این شهر اقامت داشته باشین، به راحتی زمان شما رو پر خواهد کرد. این مکانهای دیدنی شامل تعدادی قلعه، کلیسا، فروشگاه، گالری، ناحیه قدیمی شهر و موزه هستند. اگرچه اوگاندا خانه 5 حیوان بزرگ یعنی شیر، کرگدن، بوفالو، پلنگ و فیل است، اما به خاطر داشتن حیات وحش منحصر به فرد با حیواناتی چون کروکودیل‌های رود نیل به خود میباله.
اوگاندا باید در فهرست سفر علاقه‌مندان به پرندگان نیز قرار بگیره، زیرا بیش از 1000 گونه از این موجودات شامل برخی از نایابترین ها از جمله لکلک نیل و موزخوار آبی بزرگ در این کشور پیدا میشن. تالاب‌ها و دشت‌های اوگاندا زیستگاه بزرگی برای برخی از تماشایی ترین پرندگان و موجودات دنیا هستند. اوگاندا شانس این رو داشته تا خانه برخی از گوریل‌های کوهی در معرض خطر نابودی باشه. بزرگترین جمعیت از این گونه‌های جانوری در این کشور زندگی می‌کنند. نمیتوان آنها رو در هیچ کجای دیگر از کره زمین به جز اوگاندا، رواندا و جمهوری دموکراتیک کنگو پیدا کرد. این موجودات غول‌پیکر در 2 پارک ملی این کشور یعنی مگاهینگا و بویندی یافت میشند. همچنین غذاهای اوگاندا به مانند فرهنگ این کشور غنی هستند، زیرا هر قبیله خوراک مختص به خود رو داره. یک وعده غذای اوگاندایی برای خود رسم و رسوماتی داشته و برخی از غذاهای این کشور از چند روز قبل آماده شده و در روزهای بعدی برای نهار یا شام سرو میشن. میتوان غذای خیابانی رو نیز در این کشور پیدا کرد. رولکس مشهورترین غذای خیابانی اوگاندا است، در حالی که نام رولکس ما رو به یاد برند مشهور ساعتسازی در سوئیس میندازه، اما میتوان این غذای محبوب خیابانی رو در هر ساعتی از روز در اوگاندا میل کرد. اوگاندا از کشورهای امن قاره آفریقا محسوب میشه و هر سال تورهای گردشگری زیادی در این منطقه برگزار میشه. این کشور یکی از مکانهای دیدنی آفریقا به شمار میاد که دارای جذابیت‌های بیشماری است. این تورها گردشگران زیادی رو با پارک‌های ملی این منطقه آشنا میکنه. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.